شهناز میدونیم من تماس گرفتم بگم برادر الینا هنوز به ما زنگ نزده. ما خیلی وقته که منتظر تماسشونیم. تماس از طرف الینا؟ آره الینا خودش شماره شهزاده خواست، گفت برادرش میخواد با شهزاده حرف بزنه. اما خب بعدش خبری نشد و کسی زنگ نزد. شما یه لطفی بکنین شهناز، ببینین چی شده و حرف حسابشون چیه. ببینین چه خبر شده، چرا تصمیمشون تغییر کرده. شهناز اگه حتی پول بیشتری هم میخوای من بهت میدم، مشکلی نیست، ولی لطفاً هر طوری شده این مسئله رو حل کن. باشه من پیگیرم، نگران نباشید. بعد بهتون خبر میدم. باشه متشکرم، خداحافظ. عجیبه، یعنی چی؟ این دیگه چه جور داستانیه؟ من که با خانواده الینا حرف نزدم. موضوع چیه؟ اینا که فقط شماره تلفن منو دارن. این تلفن دیگه از کجا آمده؟ نکنه یه نفر دیگه با اینا تماس داره. آره باید تحتشو در بیارم. ببینم اینجا چه خبره؟ حنا بندون الیناست. حنا بندونه؟ آره. شما هم بفرمایید داخل. شمایید شهناز؟ شما چیزی نگفتی؟ اینجا چه خبره؟ الینا داره ازدواج میکنه؟ من چجوری بهت میگفتم؟ از وقتی رفتی دیگه ازت خبر ندارم. خواستگارم که پیدا نکردم. به لطف خدا یکی از آشناهامون این خانواده رو بهمون معرفی کرد. خدا رو شکر خیلی خانواده نجیب و خوبی هستن. آره درسته، حق با شماست. منم داشتم دنبال یه خواستگار خوب میگشتم. حالا شما چرا با این عجله؟ من برای همین اومدم. الان دیگه این حرفا فایده ای نداره عزیزم. قسمت الینای ما هم این بوده دیگه. همش دست سرنوشته. حالا که اومدی بیا غذا بخور و بعد برو. یه مقدارم با خودت ببر. نه من کار خیلی مهمی دارم، باید برم به کارام برسم. خب پس هر طور راحتی. مهمونه اومدن، من باید برم. بفرمایید شما.
بکشین. من باید زود برم شرکت. بله. خسته شدم. اومدی ماما؟ از کی تا حالا منتظرت بودم. خیلی دیر شده. حالا که از پا افتادم توقع داری کلفتی زنتو بکنم؟ رفتم خونه الینا. غذا بکشین میخوام برم سر کار. همین. الینا کیه؟ نشسته همین زن سوگلی. بهش بگو پاشه بره آره. تو آشپزخونه الینا برات کیه، غذا ها؟ درست بکنه. هم واسه تو هم واسه همون الینایی که خواب از چشم دوتا خانواده گرفت. کدوم الینا؟ فهمیدی؟ عجب، از خونه الینا بودی. میتونه آشپزی کنه. ها؟ بگو ببینم اونجا چی کار داشتی؟ چرا به هم نگفتی؟ داره جاسوسی تو. واسه یه کاری رفته بودم به خونه‌شون. حالش خوبه. وقتی رسیدم اونجا فهمیدم هنو بندونش. دهن منو باز نکن خانم. هنو بندونه کی؟ میدونن تو چقدر باز. الینا. کسی غذا الینا داره ازدواج میکنه؟ سفارش میدم. ای خدا، چقدر زود دعاهام برآورده شد. نجات پیدا کردی. پیش زنشه دیگه. نرفته نجات که پیدا قشنگ کردیم. دخترم تازه وقت جون دادنه. بله. تو هم همچین الان وقت شادی ما. چرا از این حرفا میزنی؟ شادی؟ آشپزخونه غذا خواهر شهرزاد با هم تماس گرفت و گفت داره صرف میره. یه دختر به اسم الینا بهشون زنگ زده و باهاشون حرف زده. منم رفتم ببینم جریان چیه. نمیفهمم. حالا اون که داره ازدواج میکنه برای چی به اونا زنگ زده؟ ها؟ من ساده رو ببین. بدو رفتم با الینا حرف بزنم. همین؟ مشکلت این بود؟ پنکه چرا؟ خب از من میپرسیدی اینقدر به زحمت نمیافتادی. خودم بهت میگفتم. چی؟ تو از کجا میدونی؟ من بهشون زنگ زدم. چی؟ تو بودی؟ برای چی تماس گرفتی ها؟ برای چی؟ خدایا توبه، چرا اینجوری سرم داد میزنی؟ من که بهت گفتم شماره‌شو میخوام. خب چرا بهم ندادی؟ شماره‌شو پیدا کردم و بهش زنگ زدم. تو واقعا کار بدی کردی. حالا ببین چه بلایی سرمون میاد. هیچ اتفاقی نیفتاده مامان. اینقدر بزرگش نکن. مگه چی شده؟ برو قرص فشار خونتو بخور. اون پولی که من به هزار بدبختی برای جوش دادن اونا گرفته بودم حالا کی میخواد پس بده ها؟ تو چرا فقط به فکر پولی؟ اصلاً مگه واجب بود با این عجله بخوای بری خواستگاری رو انجام بدی؟ از یه طرف خواستگاری و از اون طرف هم ازدواج. مگه میشه؟ از این طرف مراسم خواستگاری، از اون طرف ازدواج. این آرزوشونه. واقعا میدونی چیه؟ دلم میخواد لهت کنم. باشه مامان، خودم براش یه فکری میکنم. خدایا میگه فکر میکنم.